با نام یاد خدا. برای بررسی وضعیت هیدروتاسیون بیماران از یک روش بسیار ساده میشه استفاده کرد که سونوگرافی اینفریور ونا کاوا هستش و طبق معمول برای شکم از پروب کرو استفاده میکنیم که آرای پیزوالکتریکش به صورت منحنی باشه. پروب رو به صورت عمودی با کرسر به سمت سر روی شکم بیمار در ناحیه سابزایفوید قرار میدیم. بعد یک نما از محل اتصال اینفریور ونا کاوا به دهلیز راست بگیریم و اینجا کلپسیبل بودن اینفریور ونا کاوا رو میتونیم در تصویر ببینیم که اگر بیشتر از 50% کلپس داشته باشیم نشون دهنده دهیدراتاسیون بیمار هست و اگر کمتر از 50% باشه و اصلا کلپسیبیلیتی رو نداشته باشیم نشون دهنده هست که بیمار اوورلود مایع داره. نفس نکش، چند از این نفس نکش ثابت بدیم تصویر. و همونطور که در تصویر می‌بینید اینفریور ونا کاوا کلاپس خیلی واضحی نداره و کمتر از 50% کلاپس داره که نشون دهنده این است که بیمار دهیدراته نیست و وضعیت هیدریشن مناسبی داره.